دیوونه اینجا نشستی؟ پاشو بیا ببین چه خبر شده. چرا؟ چی شده؟ کرمو کتک زدن. چی؟ جمال، این دختر اومده ببیند. از دانشگاه انصراف دادی؟ نه، حالم خوب نیست بیام. الان چطوری؟ از فردا میام انشالله. چند بار بهت زنگ زدم گوشیت خاموش بود دیگه. از رستوران آدرس تو رفتم گرفتم، ببخشید. اونا گوشیمم شکوندن. میدونی من بابامو بردم پیش رئیس دانشگاه. اونم والدین همه اون پسرا رو خواست تا یه جوری حالشون رو بگیره که دلمون خنک بشه. همشون هم ضمانت دادن. از این به بعد کسی نگاه چپم بهت نمی‌کنه. شما برای چی خودتو اینقدر به زحمت میندازی؟ درست کردن این کتاب دفتر ها برام زحمت بود. میدونی فقط 5 شبانه روز نشستم سر اینا. ممنونم. خدافظ. خدافظ. दिल में आग है ये कैसी तू लगा गया, मेरे अश्कों को भी रोना अब है आ गया. दिल में आग है ये कैसी तू लगा गया, मेरे अश्कों को भी रोना. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.